به خدا قسم، با تمام وجود قسم میخورم، اگر کسی از حضرت زهرا کم بگیره، نمیگم نگیره ها، کم بگیره، خیلی تنبله، خیلی تنبله. از خانم حضرت زهرا زیاد بگیرید. درود خدا بر همتون که همیشه مجالس اهل بیت رو گرم نگه میدارید، چه مجالس عزا چه مجالس شادی. به خدا قسم اهل بیت مدیون کسی نمیشن. فکر نکن شرمندت میشن. یه موقعی به هم برسید اهل بیت میگن فلانی ببخشید تو بر من همچی کاری کردی، من نتونستم برات کاری کنم، ببخشید. 10 تام روش میذارن بهت برمیگردونن. مدیون کسی نمیشن. عادتکم الاحسان و سجیتکم الکرم. وقت الان در مجلس ام الکرم هستش، مجلس اون کسی هستش که خود اهل بیت هم ازش چیز میگرفتن. یا فاطمه زهرا، یا فاطمه زهرا، یا فاطمه زهرا، چھڑوا دو ہمیں غم سے یہی وقت کرم ہے. یا فاطمہ زہرا تمہیں بچوں کی قسم ہے. چھڑوا دو ہمیں غم سے یہی وقت کرم ہے.